با قلبی اندوهگین و متأثر از آنچه در این روزها بر مردم عزیز ایران گذشته است، مراتب همدردی عمیق خود را با خانواده‌های داغدار و تمامی هموطنانی که در رنج و اندوه هستند ابراز می‌کنم. فقدان جان‌های عزیز و روزهای پر التهاب زخمی است که بر دل یک ملت می‌نشیند و التیام آن زمان و همدلی می‌طلبد. در چنین لحظاتی بیش از هر زمان دیگری نیازمند مهربانی، درک متقابل و نزدیکی دلها هستیم. امیدوارم که صلح، آرامش و امنیت هر چه زودتر به ایران بازگردد و مردم این سرزمین بتوانند در فضایی سرشار از آرامش و امید آینده‌ای روشن‌تر را تجربه کنند. آرزو دارم که این روزهای سخت هرچند دردناک مقدمه‌ای برای بیداری، همبستگی و رشد عمیق‌تر انسانی باشد. در همین راستا می‌خواهم در ادامه بخشی از سخنان اکهارت توله را بازگو کنم. لازم به تأکید است که او یک شخصیت سیاسی نیست، بلکه از زاویه‌ای معنوی و با تمرکز بر آگاهی انسان و رشد درونی به این گونه شرایط نگاه می‌کند. آنچه می‌شنوید تحلیلی سیاسی از وقایع نیست، بلکه تلاشی است برای درک عمیق‌تر رنج‌ها و یافتن معنایی در دل چالش‌ها از دیدگاهی انسانی و آگاهانه. اکهارت توله در یکی از سخنرانی‌های خود توضیح می‌دهد که گاهی آگاهی انسان به نظر می‌رسد که در حال رشد و تکامل است، اما بعد دچار عقب‌گرد می‌شود. او تأکید می‌کند که این موضوع بخشی از یک الگوی جهانی و طبیعی است. او اشاره می‌کند که اگر به زمان حال نگاه کنیم، شاید بتوانیم حدس بزنیم که اکنون در چه دوره‌ای از این چرخه قرار داریم. توله توضیح می‌دهد که بشریت یک محصول کامل و نهایی نیست، بلکه فرایندی در حال تکامل است و این خود خبر خوبی است. زیرا اگر انسان‌ها دیگر در حال تکامل نبودند، آنگاه وضعیت فعلی آگاهی جمعی با تمام نارسایی‌ها و اختلالاتش برای همیشه ثابت می‌ماند و این بسیار ناامید کننده بود. به گفته او اگر به تاریخ سیاره زمین و حیات در آن طی میلیون‌ها سال نگاه کنیم، به وضوح می‌بینیم که نوعی تکامل تدریجی در آگاهی وجود داشته است. تکاملی که باعث شده موجودات زنده به مرور پیچیده‌تر و آگاه‌تر شوند. این روند هم در حیات و هم در آگاهی انسانی دیده می شود. اما این مسیر یک خط صعودی مستقیم نیست. توله تأکید می کند که در طول تاریخ بارها حرکت‌های بازگشتی و پسرفت در آگاهی انسان رخ داده است. یعنی اینطور نیست که هر 100 سال انسان‌ها الزاماً آگاه‌تر شوند، بلکه این روند شامل پیشرفت و سپس عقب‌گرد است. او توضیح می‌دهد که حتی در زندگی فردی نیز می‌توان این موضوع را مشاهده کرد. ممکن است هر فردی به گذشته خود نگاه کند و ببیند زمانی کمتر از اکنون آگاه بوده یا دوره‌هایی را تجربه کرده که به دلیل چالش‌هایی مانند جدایی، از دست دادن دارایی‌ها یا مشکلات بزرگ زندگی دچار واکنش‌های ناخودآگاه شده است، مانند خشم، ناامیدی یا اضطراب، و در نتیجه زندگی خود و اطرافیانش را دشوارتر کرده است. توله می‌گوید همانطور که افراد چنین دوره‌هایی را تجربه می‌کنند، ملت‌ها و کل بشریت نیز وارد دوره‌های پسرفت در آگاهی می‌شوند. بنابراین این پدیده که آگاهی رشد و سپس عقب نشینی کند، بخشی از یک الگوی جهانی است. او سپس به یک عبارت فرانسوی اشاره می‌کند که مفهوم آن این است: برای اینکه بهتر بپری،
باید یک قدم به عقب برداری. به گفته او این حرکت‌های بازگشتی نه تنها اجتناب ناپذیر بلکه برای تکامل آگاهی ضروری هستند. در ادامه توله به نکته‌ای مهم اشاره می‌کند که به گفته خودش بسیاری از افراد از آن آگاه نیستند. همان چیزی که به نظر می‌رسد مانع رشد آگاهی است، در واقع عامل تقویت و پیشرفت آن میباشد. به بیان دیگر، موانع و چالش‌ها برای رشد آگاهی ضروری اند. او این موضوع را با مثالی از طبیعت توضیح می‌دهد. وقتی باغبان بذر را در خاک می‌کارد و جوانه می‌زند، گاهی خاک بیشتری روی آن می‌ریزد تا گیاه قوی‌تر شود. این فشار و مانع باعث می‌شود گیاه نیرومندتر رشد کند. توله نتیجه می‌گیرد که وقتی هر شکلی از حیات با مانعی روبرو شود، نوعی کمبود یا فاصله در جریان انرژی ایجاد می‌شود و همین موضوع باعث تحریک رشد می‌گردد. او معتقد است که در نهایت همه چیز در جهان جلوه‌ای از آگاهی است. آگاهی که در فرکانس‌های مختلف ظاهر می‌گردد و زیربنای تمام هستی است. به گفته او اگر گیاهی در محیطی کاملا محافظت شده رشد کند، ضعیف خواهد بود، زیرا نیازی به قوی شدن نداشته است. قدرت زمانی شکل می‌گیرد که نیاز به آن وجود داشته باشد. او در ادامه اشاره می‌کند که بسیاری از انسان‌ها اگر با چالش‌های زندگی روبرو نمی‌شدند، هرگز به سطحی از آگاهی که اکنون دارند نمی‌رسیدند. در پایان شاید بتوان از دل این سختی‌ها اینگونه برداشت کرد که حتی در تاریک‌ترین و دشوارترین لحظات امکان حرکت به سوی آگاهی، همدلی و تغییر وجود دارد. همانطور که در این دیدگاه مطرح شد، چالش‌ها هرچند دردناک و سنگین می‌توانند زمینه‌ای برای بیداری عمیق‌تر انسانی باشند. اگر بتوانیم با آگاهی و حضور از آنها عبور کنیم. در این روزهای حساس بیش از هر زمان دیگری نیازمند مهربانی با یکدیگر، درک متقابل و حفظ انسانیت هستیم. درک مشترک می‌تواند ما را به هم نزدیکتر کند اگر اجازه دهیم. از صمیم قلب آرزو می‌کنم که صلح، آرامش و امنیت هر چه زودتر به ایران بازگردد. دلهای داغدار آرام گیرد و هیچ خانواده‌ای دیگر طعم چنین اندوهی را تجربه نکند. امید که آینده روشن‌تر از امروز و سرشار از آرامش، همدلی و زندگی باشد. روز و روزگارتان خوب و خوش. پاینده ایران. تا ویدئوی بعد، خدا نگهدار.